سیراج‌الدین فیضلیف دانشجوی 20 ساله طلبات به آموزش زبان انگلیسی را در وادی وخش تحقیق کرده مرکز زبان آموزی را گشاده است. او میگوید که اسناد ضروری را آماده کرده است و یک هفته اخیر خوانندگان به آموزش زبان انگلیسی آغاز کردند. خودی من طول 5 سال است که زبان انگلیسی می‌آموزم. دیدم که جوانان به همین زبان‌های خارجی بسیارتر نظر میکنن، بسیارتر میخونن و من خواستم که یک مرکز زبان آموزی کشم و بهره جوانان پیشکش کنم. اومده استم مایده و زیرش در یک 10-15 تا دانشجو اومدیم. باور دارم که در آینده زیاد میشوند. این مرکز طریق شبکه‌های اجتماعی خواهشمندان را به آموزش دعوت میکند. ما در اینستاگرام صفحه مخصوص خود را داریم. خب مرکز زبان آموزی جوانان. یک خواننده در یک ماه آموزش 100 سومانی پرداخت می‌کند. در مرکز ولایت آموزش زبان انگلیسی از 100 تا 150 سومانی برای یک ماه پیش بینی شده است. جی ریچ شهروند امریکا است که طبق یک برنامه آموزشی 2 ماه در شهر باختر درس انگلیسی می‌آموزاند. او مراتبه 4م است که به تاجیکستان می‌آید. خوشحال است که شاگردانش زیاد می‌شوند. تاجیک‌ها که من باشون گپ می‌زنم خیلی علاقه‌مند هستند که زبان انگلیسی یاد گیرن، خیلی درس می‌خونن. هم در مکتب و هم در جاهای مثل امریکن سپیس که اینجا میان که تمرین کنن، مشق کنن. جی میگوید که نظر به چند سال پیش دانندگان زبان انگلیسی بیشتر شده است. در سالهای پیش همیشه به رسیه نگاه می‌کردن. حاضر می‌فهمیدن که بیشتر دانشجوها که روسی گپ میزنن میخوان یک زبان دیگر که هم زبان بین المللی باشد یاد گیرن. 2013 من در شهر دوشنبه بودم و حتی در شهر دوشنبه در خیابون انگلیسی شنیده نشد. حاضر در شاپ ها، در قهوه خانه ها انگلیسی شنیده می شود. در تاجیکستان استفاده از زبان انگلیسی خیلی رشد پیدا کرده است. در وادی وخش بیشتر از 40 مرکزی زبان آموزی بوده است که طلبات به زبان انگلیسی در جای اول می ایستاده است. مرکز امریکایی در شهر باختر به فرق از دیگر مرکزهای آموزشی زبان با شرایط بهتر و رایگان برای آموزندگان درهای خود را باز کرده است. اینجا 10 نفر ختم دوره‌های آموزش کردند. در 12 سال اخیر حدود 100,000 نفر به این مرکز آمده زبان انگلیسی آموختند. تحلیلگران میگویند در چند سال پیش آموزش زبان روسی مهم بود، ولی حالا نسل نو بیشتر به زبان انگلیسی روی آورده است تا فراتر از مرزهای اتحاد شوروی راه یابد.